من اینترنت می‌دارم حقارت می‌کردی کتاب می‌خوندی که قوای کوری بردن از تاجیکستان به دیگر دولت‌ها کدوم دولت‌ها بو گفتن که بلیتش 1400 سامانه گفت آیا برای او بیار 2 سامانی فایده موناد تو کارگرا کار بگرفتی کمتر یاد دادی بعد اسوسون و کار کمتر یاد گرفت خیس برو من برفت استاد اویلام هر باری که من شما رو گوش میکنم به حال من میخندد سلام علیکم استاد اگر بیزنس داشته باشی در سوای اسلوگا باز در مثال چیزی که شما قید کردید ایده‌ای که هست امیر هر چوری اینها رو در بر میگیرد همین فایده همین ایده ساتفیس میکنه بله اگر بیزنس داشته باشید باز ایده هست که همه اینها رو در بر میگیرد کردن لازم یا نه اینا کن надо отталкиваться цели مقصد چی цель مثلا اگر شما цель крупный باشد اگر که همون بیزنستون دنیای کردن گلوبالی هوای با فوکس مونید چرا که این ایده ها خوب نکینو شما وای میکنن فوکستون گم میکنید فهمو استاد بعد یک چیز حاضر گفتم اینو فوکستون گم میکنید من در جای شما باشم این ایده میخوام که دیگه کس بتیدو فهمونه گوید و اون آدمی که پول دارد چی دارد کنسولتان شوید و احوال 10% 20% پریبل گرفتن گرید همون بیزنس خودتون بردن گرید این اگر که گوش کنی یک ایده بیزنس به پول میبرد من با همین 10% پریبل شتی باز پول داری من نشون میدم حاضر همین در تاجیکستان ما کمش با من میدونم که از 10 کس 5 کس آدمایی که پول دارد نمیدونن چیکار کنند بین همون بیزنس مینوبا نه که پولش خیلی میلیون نباشد 100,000 200,000 داره استاد بخشی اگر در حالتی که در همون بیزنس خودت اگر کماندا ساخته باشی مقصد کماندا کارو پیش برد مثال 1 ساعت یا که نیم ساعت یا که 2 ساعت در یک روز همون بیزنس در سر کنسولتان بله ممکن است کنسولتان بله все من گفتم کوزا как консультант چرا این به ضرور که شما باید که فوکس وای نشود не надо распыляться این به ضرور اگر که خواهید که موفق شید یک بیزنس قپت هوا کترید کلون میشید بخوان میشید زور میشه یک بیزنس کلون داشته باشید وای بهتر چیم 5 تا ماید یک بیزنس بعد بخشش استاد وقتی که بیزنسی که ما هستیم مقصد سوای химчистка узкий направление مقصد او را در میشد که در مثال شهرهای تاجیکستان عملی کرده اگه برین ای تاجیکستانی ساعت او قدر ما برآمده مقصد نمیدونیم خب نباشد اول полностью بازار همون خطوطونه همون направление با همون узкое направление вес مثال اول دوشنبه به номер 1 شید بعد برید областو بشوید همین چی که уже прибыльный شده بودتون прибыль достаточно شد резервный пул резервный кадр потенциальный бизнес استفاده برید بعد مایلش دویم ایده سوم ایده با استفاده کنید میشه رحمت کلام استاد با استاد ما شاگرد شما اکای بزرگمر با کسی ان شاء الله کوشش میکنه که در تاجیکستان بسیار مایلش مرحبا سوال همین که قوای کوری بردن از تاجیکستان به دیگر دولت‌ها بیشتر دارید قوای کوری بردن از تاجیکستان به دیگر دولت‌ها کدوم دولت‌ها مثال روسیه چی لیتوا برید строительные компании сохранили растущий рынок юки حاضر актуальный حاضر самый актуальный Россия همه برفتن کارگر همش کشته میبیاد потребитель هست اینو با کار در کار برید چقدر میتونید برید کره برید من کره بودم کره پرسیدم که چی من ایمپورتیرovat کردم میتونم باور کنید 20 تا بیزنسمن پرسیدم 19 تاش گفت که و рабочая сила بردن گرید همین لاتویا بود لیتویا بود کجا بود من با چند بار بر اومدن یک شاگردم بودم یک معلم نمیدونم ممکن باشه نمی درون شما بیانی هوا کس اومده بودم من گفتم که هر یک تامو شافیوره که برای هم تراکو همون کمپانی که همین تشکیل کنه و یاد داده نرمال نبرد نه که نه نرمال نه بردن در کار نه نرمال باشه هر یک تاش به 700 یورو میده هر یک قدری که بری بعد من گفتم که آدم روی کرده تو میگه ما چند تا آدم روی کردیم بچه‌ها رفتست با بچه‌ها رفتست که شفیاره نمیتاد رفتست لاجستیک کمپانی ترک های کنه با اونجا با همش زکان نبودنش در که چات که правильно های کردن رفتست پیش و عقب قریب زده سمون آواشنوی باز قریب چپا کرده از اون وقت و ترکای کلون یورو کو آمده رونش با خیلی کلون آخر ماشینای ترکای کلون خیلی نتونه نگیره های نکنه آخر یادگیر براف یادگیر براف مقصدی که پام که ولی یاد همون درستش بر کنه تو الرحمن استاد سلام علیکم استاد
ما با همین کتابی من و پول در تلفنم قید بود نمیدونستم که شما مقصد مؤلف شمایید. من اینترنت می‌دارم حقارت می‌کردی کتاب می‌خوندی که من تماما شما رو نمی‌شناختم. حالا من همون کتاب خواندم راستیگه همین ایدئایی که در کتاب نوشته من و پول نوشته بود. من همین کار را از کپوس فروشی سر کردم. یک بار 50 سامان گرفتم گفتم تربوز و هندله می‌فروشم که 50 سامان رفتم که 7-8 دانه تربوز میشه. با گشتم اومدم ناامید نشدم با مترال با کوچه گشتم کار کردم با 200 سامان باز بعد بازار رفتم. خوب رفتم که در آنجا کیلوی کپوست واپروس بچم واپروس بسیار سوال استاد من همین مادرم حالا درک ندارد به همجا زنگ زده استادان نمیدونن که اگه میگفتن که من در 400 سوم بلیت خریدم آیا با گوش میخرد خونه بود میفتن چیزا گوش میکردی در 400 سوم من بلیت خریدم مادرم درک ندارن حالا من از سحر در همینجا پوچه‌ام درد راستیگم گشته از کفتنه نمیدونم شاید چم برم نه از کجا اومدی بچم از نویا کشونیا شهر قرانتپا قندت زام بچم خدا من همون کشونیام با حاضر کلونترین ورسه ساختنم تاجیکستان بدونی استاد اویلام هر باری که من شما رو گوش میکنم به حال من میخندد با گفتم که بلیتش 1400 سامانه گفت آیا برای او بیار 2 سامانی فایده موناد 1000 سامان میشه گفتم من گفتم نه من رفتم در کو حاضر پول دار شوی اویلت خرسان میشه استاد بخشش باید سوال میدم من یک دیگه داشتم نه که گپ میدادی نه که خلاصه استاد من آهسته 3 سال با مترال سودا کردم کوچگی نام سودا من بزرگچه فراوان موندم بعد از این تنگین خریدم از همون حساب با تنگین کت سودا کردم حاضر مغازه گرفتم راستی گپ سوال چی بچم سوال استاد کم تصور کنید نشی از من میخوام که پروستا دیگرها با هم شانس ده همه با شانس میشه استاد در کامنترات تو مینویسن شما جواب نمیدید تماما چی با من اسپین نمیگم دو شما مینویسن در اینجا نه بچم نگاه کن یک روز با یک ماه با 53000 تا ضعیفکه میبید ما با یک تایمون هم میدونی شما میکنید 53000 و تو گمون میکنی من 19 تا آدم دارم که بابا جواب میده با اسکوستن اینتلکت سرمون جواب نه و اسپین نمیکنی 53000 شما پرزنگ سال گذشته همه کانال ما در یک سال 175 میلیون پرسماتر بود استاد سوال همین است که مغازه رو گرفتم به خانه عریش کردیم دشت کردیم من در مدت 3 سال من به مادرم وعده دادم که پدر نیست گفتم که بعد مدت 3 سال من تامین میکنم خانه رو استاد من خودم تجارت میکردم از گپایش مشیدم که باید کارگر مونم 2 کارگر موندم کارگر ایتک خودم آب موند راستیگه بعد استاد من اویلم رو تاجیکی گم میزنه تک کارگر ریشکن کرد یا آمود بازی استاد اویلم تو عبیت هم ایستد بعد از عبیت اویلم در بلوی من خوجاین است که جاده بیا وقتی اوقات شد باید من اوقات کنم همین مشکلی من به حد من وزنیش ده با ایده دارم که سوالا امیده با دادن در کارگاه استاد هم دست برداشتم نگاه نکردیم برای هم خیرایی کده دست برداشتم خستم از جو مایلش تو سوال همین است که تو عبیت اویلم در مغازه میشیند بعد از عبیت خودم میشینم مقصد من کارگر گیرم یا اینکه نه وقتی من کارگر گیرم مادرم میگوید که همون 900 سومی که یک نیم هزاری که میرسد در تجارت خودت درآد و خوبتر است میگوید من در بین موندم است مقصد تو بیزنسمن شدن یا کمک پولدار شدن مقصد من بیزنسمنم بعد گوش کن نگاه کن مقصد تو اگر که پولدار شدن باشه پول مثال حاضر نگاه کن یکونی اگر خودت کار کرده گردی 20 سال هم گذرد که همون 1500 2000 3000 درآمد میکنی زیاد نمیشد بچه 20 سال پس هم همین درآمدت میستد اگر که خودت کرده گردی استاد شاگرد امیده پرسه و گفتن که شاگرد مونن تربیت کنیم و شاگرد تربیت کردیم مقصد گفت که من رو افتشکال موندم دیگه ساعت 4 میومدگی شد بله آخه وای افتشکال یاد گرفتنش در کار نه افتشکال یاد گرفتم من کارگر برای خودم تربیت کردم و راه کارش یافت و برآمد رفت من این نرمال نیست این نرمال نیست چی با من تو میفهمم گوش کن باشم تو پروستا 2 چیز فهمیدن در کار یکم چیزی فهمیدن اگر همین کار کرده استی اگر 20 سال پسم 20 سال درآمدت همه کم میماند زیاد نمیشه فهمیدی برای همون چیکار کردن در کار تو باید یاد بگیری چه کماندا ساختن تو کارگر گرفتی کماندا نساختی
умеда гуфтаги гапаш тамоман дигар. Коргара гирифтан дигар, команда сохтан дигар. تو کارگرا کار بگرفتی کمتر یاد دادی بعد اساسون وای کار کمتر یاد گرفت خیس برو من برافت چون که وای در دلی وای تو کماندا ساختن نتونستی این دو تا راز نچیه دقت کرده است تو این گفتگی من این راز نچیه کماندا دیگه کارگر گرفتن دیگه راز نچیه просто تو به همون علم نرسیده است تو دست که چخیل کماندا ساختن خاطرت بای امیده چی گفت من تمام همین اینترنت ها کافته 6 تا آموختم چه خیل کماندا ساختن، چه خیل کردن، چه خیل دلیگیروات کردن یاد گرفتم. اول گفت کارگر میگرفتم 2 تا 3 تا و یا میشستن خودم گشته کار میکردم. او برات میکردن. گفت کوازه. چرا که من شیشتن نمیتونم. چرا شیشتن نمیتونم؟ چرا که دلش علم میکشد. و کارخانه‌اش است علم میکشی. کارکنان به همین راهبر من خودتون راهبرت میبینید کارخانه با میبینید که یک گله کار است که کردن در کار کارگر میگه اینا بار اینا مون اینا گیر وای میکنن شما نگوید وای خودش همون تصوراتش نمیگیرد خودش همون کار نمیفهمد برای همون گفت که من وقتی که این چیز فهمیدم یاشوا گرفته استا یاد دادم نگاه کن تو وقتی که اما آدم میگیری یاد میتی تو کماندا ساز کارگر نگی کماندا ساز همه آدمایی که در دل وجدانش آرزو دارد که قطعی تو کار کند آرزو دارد که متخصص شد پروفسیونال شد تو هم بچه آینده نشونته تو اگر همین کار یاد گیری تو قطعی من آینده پارتنر شده میتوی ما دویم مگزین میکشیم تو قطعی من پارتنر وای آدما کدوم وقت به میبرد پیش تو وقتی که کار یاد گرفت میدوند که یک عمر تو به دست تو به کارگر شده استودن نمیخواد بعد میمونن میبرد